شما هم زمانی که میرید میخوابید و زمانی که صبح بلند میشید انتظار دارید که حالتون بهتر شده باشه و مخصوصا اگر شما دچار درگیری عصب سیاتیک هستید انتظار دارید که دردتون کمتر شده باشه. اما زمانی که بلند شدید میبینید که درد من خیلی بیشتر شده. من باید اینجا چیکار کنم؟ چرا من زمانی که حتی استراحتم میکنم دردم بهتر نمیشه؟ با من در این ویدیو همراه باشید تا بیایم با بررسی کردن روش‌های خواب و چه کارهایی رو باید قبل از خواب انجام بدیم تا خواب بهتری داشته باشیم، مخصوصا برای افرادی که دچار درگیری عصب سیاتیک هستن. این مشکل رو حل کنیم و سرعت درمان رو بالاتر ببریم. پس تا آخر این ویدیو با من همراه باشید. درود بر شما عزیزان دل که در یک ویدیو دیگر همراه من هستید. من فیزیوتراپیست امیرحسین ربیرات هستم و اینجام کانال خودتون یعنی فیزیوتراپی. ببینید یکی از مواردی که ما متاسفانه خیلی بهش اهمیت نمیدیم چیه؟ اینه که خب اگر من دچار درگیری عصب سیاتیک هستم فقط میام در طول روز رعایت میکنم یا فقط میام ورزش ها رو انجام میدم یا یاهای خیلی متفاوت دیگری. اما باید بدونیم که به جای این یاها باید و بذاریم، یعنی و این کار و این کار و این کار، نه یا این کار یا این کار یا این کار. و این خیلی مهمه. و یکی از این وها اهمیت زیاد به خوابه. ما چرا میخوابیم؟ برای اینکه بدنمون یه رستی داشته باشه، استراحتی داشته باشه، یه ریکاوری داشته باشه و زمانی که بلند شدیم با حالت خیلی بهتری زندگیمون رو ادامه بدیم، دردمون کمتر شده باشه. اگر من یک آسیبی دیده باشم، آسیب عضلانی دیده باشم، بیام این رو برطرف کنم و حالم بهتر بشه. خب اما اینکه اینها نه تنها برای من اتفاق نمیفته، زمانی که بیدار میشم حالم خیلی بدتره، دردم خیلی بیشتره و یک سری موارد دیگه برای من ایجاد شده. چرا؟ چون شما نیومدید که اونجوری که میخواید بخوابید، یعنی روش درست خواب رو نداشتید، یا اینکه یک سری کارها رو باید انجام میدادید که ندادید، یا یک سری کارها رو نباید انجام میدادید و دادید. پس اهمیت اینها خیلی زیاده و نباید اونها رو پشت گوش بندازید. البته پدیده طبیعی هم هست که باعث میشه زمانی که شما صبح از خواب بلند میشید دردتون بیشتر بشه. اون چیه؟ ببینید زمانی که شما قبلش میرید، یعنی قبل از اینکه بخوابید هستید، آب کافی به میزان کافی جذب دیسکاتون شده، وضعیتتون بهتره، یه مقدار کش اومده ستون فقراتتون و فشار کمتر شده. اما زمانی که بلند میشید صبحها معمولا دچار خشکی هستید، این آب تا یه حدودی از دست رفته. چرا؟ چون وضعیت شما ثابت روی تخت دراز کشیدید و این ثبات باعث به هم خوردن واکنش‌های مکانیکی بدنتون میشه و شما دچار خشکی و حتی اگر دقت کرده باشید صبحا که بلند میشید 1-2 سانت ممکنه که قدتون حتی کوتاه‌تر هم شده باشه. این خب طبیعیه، یعنی بر همه ما پیش میاد. و اگر ما یک مشکل اکسترایی مثل بیرون زدگی دیسک سیاتیک رو داشته باشیم، احتمال اینکه گرفتگی و اون حساسیت یا التهاب بیشتر بشه هم بیشتر هست. خب اومدیم گفتیم که این ویدیو بیشتر مخصوص افرادی که دچار درگیری عصب سیاتیک هستن. حالا من که سیاتیک دارم بهتره که قبل از خواب 2 تا ورزش انجام بدم که زمانی که بلند شدم این دردها برای من ایجاد نشده باشه، خشکی برای من ایجاد نشده باشه و حالم بهتر باشه. خب علاوه بر اون یه به اضافه داریم، اینجا یا نداریم، یه به اضافه داریم، یعنی شما و باید این یه کار دیگه انجام بدید. اونم چیه؟ اونم اینه که درست بخوابید. حالا روش‌های درست خوابیدن برای افرادی که دچار سیاتیک هستن چیه که در این ویدیو می‌خوایم بعد از انجام دادن حرکات ورزشی اونها رو بهتون نشون بدم و معرفی کنم. خیلی معطل نکنید، بریم سراغ انجام دادن و نشون دادن این حرکات ورزشی به شما. خب گفتیم که اگر شما زمانی که میخوابید و بلند میشید و سیاتیک هم دارید یک سری دردها رو احساس میکنید، خشکی رو احساس میکنید و نمیدونید که باید چیکار کنید. اول میخوام چند تا حرکت رو بهتون نشون بدم که میتونیم اسمش رو بذاریم ورزش یا حرکات اصلاحی، چیزهایی که باید انجام بدیم و بعدش هم میریم سراغ پوزیشن های خوابیدن. خیلی معطل نکنیم و بریم سراغ نشون دادن اینها. برای حرکت اول چیکار میکنم؟ 2 تا بالش رو انتخاب میکنم، یه دونه میذارم زیر سرم، یه دونه میذارم تقریبا در بخش کمریم، در بخش قوس کمریم و به این صورت میخوام به پهلو دراز بکشم. فقط دقت کن نکته که هست ارتفاع این بالشت ساختاری که من ساختم از اون یکی بلندتر باشه تا یک قوسی در من ایجاد شه. به این صورت دراز میکشم. الان من یک انحنایی رو در بدنم ایجاد کردم. حالا ممکنه کم باشه، زیاد به چشم نیاد، اما اگه شما دوست داشتید اذیتتون هم نکرد یه بالشت دیگه میتونید اضافه کنید، ولی خیلی ارتفاع رو بالا نبرید. اون شرط ایدئال خودتون رو باید پیدا کنید.
اما معمولا مثلا یه 20 درجه بالاتر از اون باشه کاملا اوکی هست. در این حالت من قرار میگیرم، پایی که سالم هست میره پایین و پایی که درد داره بالا میمونه. زاویه زانوهام 90 درجه است و در همین حالت میمونه. این باعث تا حدودی آزاد شدن فضای عبور سیاتیک میشه و یک سری علائم و دردهایی که شما ممکن برای ایجاد شده باشه از اونها کمتر میشه. در همین حالت تا جایی که میتونید سعی کنید بمونید 5 دقیقه 10 دقیقه هر چقدر که وقت حالت بسیار خوبیه. حوصلتون سر رفت در همین حالت میتونید با گوشیتون بازی کنید، فیلمی نگاه کنید، موزیکی گوش کنید، هیچ ایرادی نداره. چی شد بین 5 تا 10 دقیقه حتی بیشتر هم باشه اوکی. انجام دادن این حرکت رو بهتون توصیه میکنم. حرکت دوم که حرکت خیلی مهمی هم هست و در اکثر ویدیوهای درمان دیسک کمری سیاتیک هم شاید اون رو من بهتون نشون دادم. چیکار میکنم؟ به این صورت روی روی آرنجام میشینم. خب در واقع باید دستم یه ذره جمع‌تر کنم. من این میکروفون اینجا قرار بدم، دستم باید یه ذره جمع‌تر کنم و سرم بیارم پایین. خب الان من فرض می‌کنم که سرم رو دستام هست و کاملا در شرایط اوکی استراحتی هستم. بعد سعی میکنم دستام رو یه مقدار باز کنم، آرنجم در راستای سرشونم قرار بگیره و به این صورت بلند شم. نهایت کشش رو سعی میکنم ایجاد کنم. 2-3 ثانیه 4 ثانیه صبر میکنم و میام پایین. دوباره به همون حالت دستا باز میبرم عقب. 4 میام پایین. دوباره 1 2 3 4 و میام پایین. این حرکت رو هی تکرار میکنید. اگر شما این حرکت براتون راحت میاد میتونید ترکیبش کنید با یک نصف حرکت دیگه، یعنی یه ذره حرکت رو میایم مودیفای میکنیم. چیکار میکنیم؟ این رو من انجام میدم. خب از اول که اومدم علاوه بر این زمانی که به اینجا رسیدم یه ذره آرنجم به سمت عقب میکشم جفتش رو تا دستام در راستای سرشونم قرار بگیره و روی دستام بلند میشه. به همین حالت. در این حالت چیکار میکنم؟ 2-3 ثانیه صبر میکنم و برمیگردم. دوباره برگشتنم یه ذره سر میدم آرنجمو و به این حالت قرار میگیرم. بس چی شد؟ دستام باز میشه، مچم میاد عقب‌تر، آرنجم میاد عقب‌تر. در این راستا مچم در سرشونم قرار میگیره و بلند میشم. 1001 1002 1003 1004 و برمیگردم. یا نه میتونید 10 تکرار به این صورت انجام بدید. 1 2 3 و به این صورت 10 تکرار هم دستاتو بزنید در عرض سرشونتون و بلند شید. 1 2 3 و این حرکت رو انجام بدید. خب بریم سراغ حرکت سوم. قبل از اینکه بریم سراغ حرکت سوم، اگر تا اینجا ویدیو رو دوست داشتید لایک و سابسکرایب یادتون نره و نیاز به هر گونه خدمات درمانی، مشاوره آنلاین، برنامه‌های تمرینی و درمانی داشتید میتونید از طریق لینکی که در بخش دیسکریپشن هست از اونجا یه وقت مشاوره بگیرید و با هم یک مشاوره رو داشته باشید. در حرکت سوم هم دوباره وارد 4 دست و پا در میام من. خب این بار زانوم رو یه مقدار بازتر میگیرم. زمانی که بازتر گرفتم پاهام یعنی مچ پایین رو به هم نزدیک میکنم و به این صورت سعی میکنم بشینم. خب و سمت جلو خودم رو خم کنم. اینجا بین 5 تا 10 ثانیه کشش ایجاد میکنم، برمیگردم، یه ذره میرم جلو، دوباره برمیگردم، روی پاهام میشینم، دستام رو میکشم به جلو و به این صورت خودم رو کش میدم. دوباره اینجا هم بین 5 تا 10 ثانیه میمونم، دوباره برمیگردم، میام جلو.
و دوباره این حرکت رو تکرار میکنید. اگر شما 5 ثانیه میمونید تقریبا 10 تا 12 تکرار خیلی خوبه. اما اگر 10 ثانیه میمونید بین 6 نهایتا 8 تکرار میتونه بسیار مناسب باشه. البته تعداد و همچنین ثانیه ها رو به مرور زمانی که برنامه درمانتون پیشرفت کرد به سطوح بالاتر رسیدید میتونید افزایش بدید. خب برای اینکه چگونه بخوابیم زمانی که دچار آرزه سیاتیک هستیم ما نیاز به چند تا بالشتک یا بالشت کوچیک داریم. اما من اینجا با 2 تا پتویی که رول کردم بهتون میخوام نشون بدم. حالت اول، حالتی که به کمر من دراز میکشم، حالت تاق باز هم تقریبا هست. 2 تا حالا بالشتک یا پتو رو در اینجا میذارم زیر بخش زانوهام و به این صورت دراز میکشم. فقط نکته‌ای که هست باید بهش دقت کنید اینه که 2 تا ارتفاع زانوهاتون تقریبا در یک راستا باشه و اگر تونستید یک حوله کوچیک از اون ارتفاعش پایین‌تر باشه بذارید زیر بخش کمرتون تا اون انحنا تا اون فاصله پر بشه و اینجوری فشار کمتری به بقیه اعضای کمرتون وارد بشه. این میشه مورد اول، یعنی تا باز خوابیدن و راحت میتونید دستاتون رو هم بذارید بغل و به این صورت بخوابید. اگر بتونید به این یعنی به این حالت بخوابید که بسیار عالی هم هست. این میشه به پشت خوابیدن. حالا به بغل خوابیدن به چه صورته؟ به پهلوی به بغل خوابیدن به این صورت دوباره من یک کدوم از اینا رو میذارم روی بین زانوهام، به پهلو دراز میکشم، دستی که پایین هست بیم این ورتر بهتون نشون بدم. دستی که پایین هست و همینطور قرار میگیره، دست بالایی اگه دقت کرده باشید اینجوری میفته به سمت جلو. من باید چیکار کنم؟ من باید اینجا از یه بالشت بزرگ دیگه به این صورت استفاده کنم، این رو بذارم اینجا و به این صورت بخوام. خب اگر دیدید که دوباره ارتفاعش بالاه، یعنی خیلی اینجوری میفته، میتونید این رو هم اضافه کنید. به این راحتی میذارید رو میخوابید. بعد چی شد؟ این دست صافه. بین زانوها من یک بالش یا یک پتوی چیزی گذاشتم. پای سالمم پایینه، پایی که آرزه داره بالاه و به این صورت دستم رو هم میذارم اینجا و به خوبی خوب میخوابم. این بهترین پوزیشن خوابیدن. اگر نه شما به پهلو نمیتونید بخوابید، میتونید تاق باز رو امتحان کنید که حرکت دوباره روش اول خوابیدن بود که اول ویدیو هم نشونتون دادم. خب این بود ویدیویی که خیلی دوست داشتم براتون بسازم. حتما به این نکات دقت کنید و سعی نکنید که اونها رو پشت گوش بندازید. من در این کانال تعداد زیادی ویدیو در مورد استاتیک ساختم که الان تصویر مشاهده میکنید. ببینید، لذت ببرید و همیشه سالم و سرحال و سرشاد داشته باشید. مرسی که منو همراهی کردید. روزتون